یه مطالعه انجام شده در مورد بحث همون پورنوگرافی توی مجله مودالیتی اند فانکشن. این مجله اومده میگه آقا در میان بزرگسالان ایالات متحده، یعنی سن دیگه 18 سال به بالا، هم 91.5% از مردان و 60% از زنان گزارش دادن که در ماه گذشته حداقل از یکی از مدیاهای پورنوگرافی، یعنی تصویر، ویدیو یا متن، استفاده کردن و مشاهده کردن. 91.5 خیلیه. کتاب نوشته شده تو این زمینه‌ها دیگه. مثلا این کتابی که جدیداً منتشر شد به اسم ملت دوپامین که یه روانشناس تو حوزه اعتیاد کار می‌کرده، اصلا ایشون، این خانم آنا لمکه، تو حوزه اعتیاد کار می‌کرده. How does it differ in terms of like our relationship to Twitter versus our relationship to heroin? I don't really see all that much difference between those things. I think it's just a matter of degree. Obviously, when we're talking about heroin, we're talking about the physiologic dependence and withdrawal as well, which I do think happens with behavioral addictions to things like Twitter. I believe we can have a true physiologic dependence and withdrawal to those behaviors, but not to the same degree as with something like an opioid. But in terms of the psychological aspect of the attachment, I think it's very similar. And I believe that because I've seen so many people come through my office who are addicted to things like gaming, gambling, pornography, shopping, and the natural history is exactly the same. The manifestations are the same. The process of getting into recovery is the same. So to me, they're all one bucket. بعد اومده برگشته میگه آقا من دیگه دیدم انقدر این دوز اعتیاد دیجیتال که یکی از مهمتریناش اعتیاد به پورنوگرافی زیاد شده، کیسایی که دارم به من رجوع میکنن، اومدم کتابه رو نوشتم. بعد اونجا اولش میگه من یه مراجع بزرگسالی داشتم که این وقتی میرفت سفر کاری از مدیران برجسته مثلا یکی از شرکت‌ها بود، میگم میرفتم تو هتل، اولین چیزی که منو وسوسه میکرد این بود که برم اینجا فقط اسکرول کنم، ببینم تا این دیگه مغزم خاموش بشه. این سیگاری که طرفش معتاده، میگه بعد نهار بعد مثلا مخی دارن سیگاریا که بعد بکشن، با الان بعد نهار بعد یه سیگار بکشم، الان اول صحبت بکشم، میگه نمیتونستم اصلا نبینم. یعنی میتونیم بگیم این 91% معتاد شدن اعتیاد به همینو میگه دیگه. و میگه اصلا از یه جایی به بعدم مسئله جنسی نیستا که مثلا ببینه لزوما و بخواد مثلا خود ارضایی بکنه یا مثلا عمل جنسی رخ بده، نه، میگه اصلا اعتیاد داره فقط اسکرول کنه اینا رو تعداد بیشتری ببینه، چون اون دوپامین مغزه اینجا داره، اون اعتیاده داره برطرف میشه.